فکرشو بکنین، یه دنیایی که توش موجودات غول‌پیکر کوچیک می شدن و خب کوچیک ها غول‌پیکر. علمی تخیلی به نظر میاد، اما واقعاً تو تاریخ تکامل همچین اتفاقای افتاده. بله کاملاً. امروز میخوایم بر اساس این منابعی که داریم، یعنی مقالات علمی و یه بخش مستند، یه نگاهی بندازیم به این دنیای عجیب تکامل اندازه تو حیوانات. از ماموت‌های فسقلی جزیره بگیریم تا حشرات غول‌پیکر میلیون‌ها سال پیش و وال‌های امروزی که خب دیگه بزرگترین موجوداتن. دقیقاً. هدفمون اینه که بفهمیم چه نیروهایی پشت این تغییر اندازه ها بوده، اصلاً چرا اندازه اینقدر مهمه و چطور میتونه سرنوشت یه گونه رو عوض کنه. بله، چون اندازه یه جورایی مثل یه ابزاره واسه بقا، یه استراتژی که در جواب به محیط انتخاب میشه و این استراتژی‌ها همونطور که توی این منابع میبینیم گاهی خیلی غیر منتظرن. خب پس بیاین از همین غافلگیری‌ها شروع کنیم. ماموت‌های کوتوله. آدم همیشه فکر میکنه ماموت یعنی یه موجود عظیم الجثه، ولی این کشف لری ایجنبراد تو جزایر نزدیک کالیفرنیا یه چیز دیگه است. چقدر کوچیک شده بودن اینا؟ ببینید، به طرز شگفت‌انگیزی کوچیک، وزنشون حدود 1/10 و قدشون نصف اجداد قاره‌ایشون بوده. نصف قد؟ بله. و اینا ماموت‌های بالغ بودن ها، نه بچه ماموت. دلیل اصلیش هم پدیده‌ای به اسم کوتولگی جزیره‌ای. یعنی چی دقیقاً؟ یعنی توی اون جزیره ها منابع غذایی محدود بوده، زمینم ناهموار. ماموتایی که جثه کوچیکتری داشتن، خب غذای کمتری می‌خواستن و راحت‌تر هم حرکت می‌کردن. آها، پس شانس بقاشون بیشتر بود و نسل به نسل کوچیکتر شدن. دقیقاً. یعنی می‌بینید که قانون بزرگتر همیشه بهتره تو تکامل، حداقل تو شرایط خاص. مثل جزیره لزوماً درست نیست، محیط تعیین کننده است. جالبه. پس برعکسش هم ممکنه، یعنی موجودات کوچیک تو جزیره بزرگ بشن؟ بله اونم هست. بهش میگن غول‌پیکری جزیره‌ای. مثلا لاک‌پشتای غول‌پیکر گالاپاگوس یا اژدهای کومودو. بازم پای محیط وسطه. خب حالا که دیدیم کمبود غذا چطور باعث کوچیک شدن شد، منابع ما رو میبره به یه دوران دیگه حدود 260 میلیون سال پیش که یه عامل دیگه باعث بزرگ شدن عجیب شد. یعنی دوران حشرات غول‌پیکر، سنجاقک‌هایی به اندازه شاهین. واقعاً؟ سنجاقک به این بزرگی؟ چطوری آخه؟ خب نظریه اصلی میگه به خاطر سطح خیلی بالاتر اکسیژن تو اون زمان بوده. یعنی حدود 31% جو رو اکسیژن تشکیل میداده، در حالی که الان 21%. وای، 31%، این خیلی زیاده. آره، تحقیقاتی مثل کارهای جان واندنبروکس هم نشون داده حشرات اگه تو محیط پر اکسیژن باشن واقعا بزرگتر میشن. چرا؟ یعنی اکسیژن بیشتر چه ربطی به اندازه حشره داره؟ ببینید، سیستم تنفسی حشرات امروزی، اون لوله‌های نایی که هوا رو مستقیم میرسونن به بافتا، یه محدودیتی داره. وقتی حشره بزرگ میشه، اکسیژن باید مسافت بیشتری رو طی کنه تا به عمق بدن برسه و این سیستم دیگه کارایی نداره. ولی وقتی اکسیژن اتمسفر خیلی بیشتر باشه، خب این مشکل کمتر میشه و حشرات میتونن بزرگتر بشن. البته فقط اکسیژن نبوده ها، مثلا نبودن شکارچیای بزرگ پرنده اون موقع یا غذای زیاد هم احتمالاً نقش داشته. از حشرات غول‌پیکر هوا حالا بریم به غول‌های آب. بزرگترین موجوداتی که الان میشناسیم، وال آبی. خیلی عجیبه که اجداد اینا موجودات خشکیزی بودن، اندازه دلفین‌های امروزی شاید. بله، اینم یه جهش تکاملی فوق‌العاده است. تحقیقات جدید، مثلا کارای گلدبوگن و پنسون، بیشتر روی روش غذا خوردن منحصر به فردشون تمرکز کردن. روش غذا خوردن؟ آره، والهای بالیندار، یعنی اونایی که به جای دندون صفحات شونه مانند دارن، یه کاری میکنن به اسم لانج فیدینگ. شیرجه میزنن پایین، گاهی تا 108 تا 200 متر، بعد با دهان کاملا باز حمله میکنن به توده های عظیم کریل. کریل همون موجودات ریز شبیه میگوه؟ دقیقاً. بعد مقدار خیلی زیادی آب و کریل رو میبلند، آب رو از اون بالین ها یا صفحات شونه‌ای میدن بیرون و کریل ها فیلتر میشن. و این کریلا باید خیلی زیاد باشن که واله به این بزرگی سیر بشه. فوق‌العاده زیاد. فقط تو اقیانوس جنوبی تخمین میزنن حدود 500 میلیون تن کریل وجود داره.
این حجم غذا و اون روش شکار خیلی کارآمد بهشون اجازه داده به این اندازه برسن. البته شناوری تو آبم کمک میکنه که فشار جاذبه روشون نباشه. درسته، شناوری تو آب خیلی کمک میکنه. اما بزرگترین جانوران تاریخ خشکی یعنی دایناسورهای ساروپود این کمک رو نداشتن. اونا چطوری اینقدر غول پیکر شدن؟ ساروپودها واقعا یه شاهکار تکاملی بودن. چند تا دلیل اصلی داشته. یکی این که اون موقع به خاطر دیوکسید کربن بالا گیاهان خیلی زیاد بودن، یعنی غذای فراوان. خب دوم اون گردنهای خیلی بلندشون که باعث شد بدون این که زیاد جابجا بشن بتونن کلی غذا بخورن. و سوم که خیلی جالبه ساختار استخونهاشون بود. آها، اون قضیه استخونهای توخالی؟ دقیقاً. CT اسکن ها نشون داده استخونهاشون مخصوصاً تو گردن بلندشون پر از کیسه های هوا بوده. مثل سازه های مهندسی پیشرفته، خیلی سبک ولی در عین حال محکم. پس برای همین میتونستن اون گردن دراز رو نگه دارن. سه عظیم هم بهترین دفاع در برابر شکارچی های مثل تیرکس بود دیگه. ولی خب این دوران طلایی هم تموم شد با اون برخورد سیارک معروف حدود 65 میلیون سال پیش. این انقراض بزرگ چه تأثیری روی اندازه ها گذاشت؟ یه جورایی انگار دکمه ریست رو زد. حدود 70% گونه ها از بین رفتن و تقریباً تمام حیوانای بزرگتر از مثلا 10 کیلوگرم منقرض شدن. وای! این فاجعه فرصت رو داد به پستانداران کوچیک، اجداد ما و جونده های امروزی. چون کوچیک بودن، غذای کمتری میخواستن و راحت‌تر میتونستن قایم بشن و زنده بمونن. مثل اون مثال موش‌های جنگلی دره مرگ تو منابع بود. آره دقیقاً، نشون میده چطور جثه کوچیک تو شرایط سخت میتونه یه مزیت باشه. و بعد از اون انقراض پستاندارا دوباره مسیر بزرگ شدن رو طی کردن. بله، تو خیلی از گروه‌ها مثل اسب‌ها یه روند کلی به سمت بزرگتر شدن دیده میشه. ولی خب اندازه بزرگ همیشه هم خوب نیست. ریسکای خودشو داره. مثلا اون گرگ‌های خیلی بزرگ دوره یخبندان وقتی شکارهای بزرگشون کم شدن منقرض شدن. حالا اگه بخوایم به خودمون یعنی انسان‌ها برسیم، داستان اندازه ما چیه؟ ما هم بزرگتر شدیم؟ داستان ما یکم بالا پایین داره. به نظر میرسه تا حدود 50,000 سال پیش قدمون بلندتر شده. میانگین حدود 180 سانت. اوه، بلند بوده. آره، اما جالبه که با شروع کشاورزی و تغییر رژیم غذایی انگار یه مدتی دوباره قدمون کوتاه‌تر شده. چرا؟ به خاطر غذا؟ احتمالاً تنوع غذایی کمتر شده شاید، ولی خب تو 150 سال اخیر دوباره شاهد افزایش قد بودیم، مخصوصاً تو کشورهای صنعتی، به خاطر تغذیه بهتر، بهداشت بهتر و شاید حتی انتخاب جنسی، یعنی تمایل به انتخاب جفت‌های قد بلندتر. پس ممکنه همینطور قدمون بلندتر بشه؟ یه محدودیت‌هایی هم هست. میدونید که افراد خیلی خیلی قد بلند معمولاً مشکلات سلامتی دارن. بعضی محقق‌ها مثل بری باگین فکر میکنن یه قد متوسط بهینه برای ما وجود داره. مثلا برای مردها حدود 188 سانت و برای زنها 173 سانت. پس نتیجه‌ای که از کل این بحث میگیریم اینه که اندازه تو دنیای موجودات زنده اصلاً یه چیز ثابت و از پیش تعیین شده نیست، درسته؟ دقیقاً، یه جور رقص مداومه، یه تعامل پیچیده بین خود موجود، محیط اطرافش، غذایی که میخوره، شکارچی‌هایی که تهدیدش میکنن، رقبا و حتی محدودیت‌های ساختار بدنیش. دائما در حال تغییر و سازگاریه. یه تعامل پویا و واقعا شگفت‌انگیز. و این ما رو میرسونه به اون سوال نهایی برای شما شنونده ها. با توجه به تغییرات محیطی خیلی سریعی که الان داریم میبینیم، به نظرتون تکامل اندازه در آینده چه مسیرهای جدید و شاید حتی عجیبتری رو میتونه بره؟ حتی برای گونه خود ما انسان‌ها. این سوالیه که خوبه بهش فکر کنید.